کردند، اوستا رو حفظ کردند، دوباره نوشتند. میدونید دوره عرب ها اوستا تنظیم شد دوباره. دین های مختلف ساختند، مذاهب ساختند، رخنه کردند در اسلام، سعی کردند خرابش بکنند. همه جور در همه زمینه ها با این پدیده تازه که تسلط عرب بر ایران بود رویارویی کردند و نتیجهش حفظ ایران بود. ایران ماند، عرب رفتند، تمام شدند، حل شدند و ایران مدت‌های دراز همچنان یکی از بزرگترین قدرت‌های جهان بود. تمام سرزمین‌های عربی مستعمره بود، حالا مستعمره عثمانی بودند یا اروپایی بود. ما برنده بودیم، آخرش ما برنده بودیم. الان هم همینطور است. یک ملتی افتاده است زیر دست این حکومت. شما از این ملت نمیتوانید انتظار داشته باشید که تمامشون یک جور عمل بکنن. حالا اون وقت 40 میلیون بودن، حالا شدن هم 60-70 میلیون. اینا به گونه های مختلف، هر کدوم باب طبع خودشون، در وسع خودشون، مطابق نیروی خودشون، استعداد خودشون دارن این کشور رو حفظ میکنند. با همکاری، با مبارزه، با زندان رفتن، با در فیلم بازی کردن، با نقاشی کردن، با آهنگ ساختن. ما باید داستان رو اینجوری ببینیم. اولا از همه مردم انتظار نداشته باشیم که یا گرسنگی بخورن یا دست از هر فعالیتی بردارن، نه دیگه بتوانن بنویسن، نه بتوانن بیافرینن. از همه مردم انتظار داشته باشیم که دائم از این زندان به اون زندان برن. مردم ها زندگیشون بکنن. ما باید این مردم رو انتظار ازشون داشته باشیم که در هر شرایطی هر کاری میکنن ایران رو نگه دارن. ما مطمئنم که اینا بیشترشون کار دارن میکنن. حالا چهار نفرم بی کاراکترن، سستن، خوش رقصی میکنن، در حد خوش رقصی البته نمیتونیم باش موافق باشیم، ولی اگر رو ضرورتی است حالا ضرورت چیکارش کنیم؟ حالا من و شما احتیاج نداریم اونجا کار بکنیم، نمیتوانیم، ولی حق نداریم کسانی که اونجا کار میکنن مجبورن زن و بچه‌شون باید سیر کنن یا اصلا میخوان یه کاری بکنن، نمیخوان خونه بشن. این هنرمندانی که برشمردید نمیخوان بیان خارج، آتل و باطل از بین برن. بسیاری از هنرمندان ایران که بعد از انقلاب آمدن بیرون پوسیدن رفتن به کارشون. بهترین نمونهشون ساعدی، نتوانستن دیگه کار بکنن. اینا نمیخوان به اون روزی افتن، میخوان بازم یه وجود داشته باشه، ابراز وجود بکنن. به نظر من ما باید دست از گریبان همدیگه. ولی انتخاب که میتونن بکنن، انتخاب درست. انتخاب نه، درست، نکته درست اینه. انتخاب درست از نظر کی؟ من آسوده در امریکا، اروپا، شما آسوده در، حالا آسوده منظورم نسبت به اوناست. در امریکا یا اونی که اونجا دم تیغه. گفت فان که صنعت میکند بر ساحل است. ما بر ساحل داریم بدوی را شنعت کردن، بدوی را گفتن. گفت اون به گرداب اندر است. اینا به گرداب اندرن، حالا به هر صورتی دارن خودشون رو نگه میدارن، بلشون کنیم. ما باید دنبال حفظ و پیشبرد و عنصر ایرانی باشیم و دنبال چیز دیگه، دنبال بازگذاشتن درها برای اینکه همه دوباره به سوی هم بیاییم. یه روزی اینا خواهند رفت. ما نباید فردای اون روز دو جبهه باشیم. آقا شما سازشکار بودید، کلابوراتور بودید، مثل دوره جنگ در فرانسه یه در رو گرفتن پدرشون رو بردن که شما با آلمان همکاری کرد. نمیگم کار خوبی کردن، میگم درست نیست که یه جامعه به اون روز بیفته که من و شما بریم یه دری بشون بر به سلاحی بکشیم یا محاکمه بکشیم یا تحقیر کنیم یا فحش بدیم که چرا رفتی با اینا کار کرد. تمام باید کنیم. از کسانی هم که در این ور دارن همکاری میکنن اونا هم به نوعی جزء همونا میشن دیگه. این هم یه عدهشون از نظر گرسنگی میترسن، یه عدهشون اینا همشون
وضعشون خوب است، میخوان خوب زندگی کنن. اونا هم وضعشون خوبه، میخوان بهتر باشن یا بهتر زندگی کنن. حالا اونجا که من یه فیلم دیدم اتفاقی، حالا نمیدونم چرا دیدم، ولی مهمانی بود، تمام این ناماوران خیلی هم خوش خوردم، خیلی هم بزن خوش باشن. در اینجا؟ در همینجا. ما کاری به اینا نداریم. مسئله ایران با اینا خراب نمیشه، چون که درست نشده ساختمان. بزن زندگیشون. ما کار خودمون رو بکنیم. ولی اینکه هنرمند بالاخره نقشی داره که میتونه مردم رو تحت تاثیر قرار بده با هنرش. یا هنرمند معنی خیانت به هنر رو شما بین هنرمند و نمایشگر باید فرق گذاشت. ما نمایشگران بیشمار داریم. بذاری نمایشگریشون رو. هنرمند ها تعدادشون کمی، اونا هم دارن کار خودشون میکنن. نه من اصلا وارد بحث گناه، مسئولیت از خطا، محکومیت، داوری، قضاوت نمیشم. اصلا اینا رو باید گذاشت کنم. مسائل اینقدر عمیق است. بله، اینقدر حساس است. از نظر همین حساسیت چون اینا وقت این کارا رو نداریم. اونقدر هنرمندان بزرگی بودن. برای من چه فرق میکنه که فلان آقا تلویزیون داشته باشه یا نداشته باشه؟ داشته باشه. یا فلان هنرمند در فلان سریال بازی میکنه یا نمیکنه؟ نکن، بکن. من نگاه میکنم به اون نقطه های روشن اون جامعه. نقاط روشن اون جامعه بیشتر از ایناست، بیشتر از این نقاط. اینا میتونن خودشون هر کدومشون یه نقطه روشن باشن. نخواستم بشه، نشو. منم اعتراضم فقط همینه. اعتراض نداره. اینجوریه. دل شما اینجوری بساخت. به ما رود نیست. هر کاری میخواد بکنه. ما باید بریم دنبال اون نقطه های روشن، اونا رو بزرگ کنیم. اینا هم ولشون کنیم. نه دشمنی باشون داریم، نه خرده حسابی باشون داریم. مثلا من دشمنی نداریم. نه محاکمهشون بعداً میخوایم بکنیم. نه میخوایم استراسایز یا نمیدونم نفی بلدشون بکنیم. نه، من انتخابی کرده. ولی زمانی که الگوی من جلوی چشمم میپاشه، اون برای من تأسف آوره. الگوی شما از اول اصلا الگو نباید میبوده. نه به هر حال کدوم جای اینکه الگو باشن نداشتن اصلا. من به خود بزرگ کردم. بسیار از این هنرمندان رو بی خودی بزرگ کرد. نه بی خودی بزرگ کنیم، نه محکوم کنیم. بسیار عالیست. وقت زیادی نداریم. برمیگردم به یک سوالی که همیشه از شما انجام دادم. من 20 سال قبل انجام دادم. آخرین سوال راجع به 20 سال پیش پرسیدم، این رشیدی مطلق و این حوصله نه، من دیگه اصلا حوصله بحث در بود. فقط این که شما فرمودید که من نبودم. نه من الان میگم هر کس دلش بخواد در این باره قضاوت کنه. من اصلا حوصله یک همچی امر سخیف پیش پا افتاده رو ندارم. چون 20 سال پیش گفتم من نبودم، اون کسی بوده که اسمش رو نمیخوام ببرم. هر کی بوده به من مربوط نیست. هنوز نمیخواین اسمش رو ببرید؟ نه دیگه، الان انقدر بردن که من احتیاج نیست ببرم. بسیار همه جنرشت. من مثل اینکه خستتون کردم. نه این آخری دیگه اصلا مبتذل این حرف ها بشه. تو این شرایط با این بحث هایی که ما داشتیم شما بکنم اصلا این بحث ها مطرحه. خب چیزی که مردم زیاد میپرسن دیگه، با اینکه ساعت ها بارم شما توضیح دادی، هر چه میخوان بگن در من قبول دارم. هر چی اونا بگن قبول دارم. به هر حال شاید علاقه کسانی هست که نمیخوان شما محکوم بشین اینه که این سوالت بشین. محکوم خواهش کنم، محکوم کنم. هر چی میتونم من محکوم. اصلا تأثیر نداره این گذاشت، از یه حرف گذاشتم. به هر حال خیلی ممنونم که تشریف آوردین. امیدوارم که خستتون نکرده باشم با این سوالات. ابدا. و امیدوارم تا زمانی که در لس آنجلس هستین به هر حال کارهای مثبت انجام بشه. بازم شانس داشته باشیم شما رو ببینیم و افتخار داشته باشیم. خیلی متشکرم. دوستان عزیز، امشب همشبی بود. برای من افتخار آفرین. امیدوارم شما هم از این گفته‌ها بهره برده باشیم. تا هفته آینده، روزهای آینده سعی کنیم که بیدار باشیم. بیدار شو. شب بخیر.